درود به شما دوستان و همراهان همیشگی کانال فارسی مدیا، امیدوارم حالتون خوب باشه. تیم فارسی مدیا در این ویدیو برای شما ویدیویی در خصوص گیشنیز آماده کرده. ما قصد داریم در این ویدیو در خصوص تخم گیشنیز و اینکه چگونه با تخم گیشنیز در ماه 15 کیلو لاغر بشیم و تخم گیشنیز چگونه روده ها، دستگاه گوارش و دیگر نقاط بدن رو پاکسازی میکنه صحبت کنیم و اطلاعات مناسبی در اختیار شما عزیزان قرار بدیم. شما میتونید از این طریق ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنار سابسکرایب رو هم بزنید. لطفاً از ویدیوهای داخل کانال هم دیدن فرمایید تا از اطلاعات خوبی برخوردار بشید. اکثر افراد به ویژه دختران یا زنان تمایل دارن تناسب اندام داشته باشن. اونها حتی مایل به انجام کارهایی برای کاهش وزن هستن و برای به دست آوردن اون بسیار میجنگن. انواع مختلفی از رژیم غذایی رو میشه داشت، از رژیم غذایی طبیعی گرفته تا رژیم غیر طبیعی، منظورم استفاده از قرص‌های کاهش وزنه. گاهی اوقات مردم برای کاهش وزن خودشون رو تحت شرایط سختی قرار میدن، مثلا از خوردن غذاها پرهیز میکنن. این روش برای سلامتی بدن بسیار مضره، چون بدن دچار کمبود مواد مغذی میشه. در این ویدیو یک راه طبیعی و سالم برای کاهش وزن خواهید آموخت. پس این ویدیو رو به هیچ وجه از دست ندید و تا آخر این ویدیو همراه کانال فارسی مدیا باشید. شما باید بدونید که گیشنیز چه نوع گیاهیه. برگ‌های تازه و دانه‌های خشک شده گیاه گیشنیز به طور گسترده برای افزایش طعم غذا استفاده میشه. اکثر افراد اون رو به عنوان سیلانترو یا همون گیشنیز یا جعفری چینی میشناسن. معمولاً مشخصات تغذیه‌ای ساقه تازه یا برگ‌های گیاهان غنی از ویتامین‌هایی مثل ویتامین آ، ویتامین سی و ویتامین کا همراه با مواد معدنی رژیمی متعادله. با این وجود، بذرهای گیشنیز دارای محتوای کمتری از ویتامین‌ها هستند، اما حاوی مقدار قابل توجهی از مواد معدنی مثل فیبر رژیمی، سلنیوم، آهن، کلسیم، منیزیم، منگنز و سایر مواد معدنیه. بریم سراغ فواید دانه‌های گیشنیز برای کاهش وزن. غنی از مواد معدنی و ویتامین هاست. یکی از دلایل افزایش وزن شما اینه که شما کالری زیادی مصرف می‌کنید و پروتئین و فیبر کمتری مصرف می‌کنید. برای کاهش وزن شما باید اون دسته مواد غذایی رو مصرف کنید که متابولیسم شما رو افزایش میده و چربی ها رو میسوزونه. دانه‌های گیشنیز به نظر میرسه راه سنتی برای کاهش وزن باشه، به این دلیل که غنی از مواد معدنیه و برای لاغری بسیار موثره. مورد بعدی محتوای پتاسیم بالای اونه. یکی از علل احتباس آب سدیمه. مصرف بیش از حد سدیم باعث نفع و ورم بیشتر بدن میشه. تنها ماده معدنی که میشه در مقابل اثر سدیم یا همون احتباس آب به شما کمک کنه پتاسیمه. از این رو مصرف دانه‌های گیشنیز که حاوی مقدار زیادی پتاسیمه با اضافه کردن اون در برنامه غذاییتون برای کاهش وزنتون بسیار موثره. مورد بعدی تقویت بافت‌های بدن شماست. برای لاغری و کاهش وزن نیازی به خرید مکمل‌های ویتامین‌های شیمیایی برای کاهش وزن نیست، بلکه مصرف دانه‌های گیشنیز به میزان کافی ویتامین‌ها و مواد معدنی مثل ویتامین B5، B1 و B6 و کلسیم بدن را تأمین می‌کند. به خصوص محتوای بالای ویتامین C که با تقویت بافت‌ها و کاهش تمایل مویرک‌ها به تجمع مایعات در بافت‌های بدن در خارج کردن آب اضافی در بدن مؤثره. پس ویتامین C مانع احتباس آب در بافت‌های بدن میشه و آب رو به سمت روده هدایت میکنه. مورد بعدی بهبود سوخت و ساز بدنه. علاوه بر این دانه‌های گیشنیز هضم غذا رو بهبود میبخشن. هنگامی که عمل هضم بهبود مییابه توانایی در هضم غذا بهتر خواهد شد، به این معنی که متابولیسم و سوخت و ساز بسیار خوبی خواهید داشت. مورد بعدی کمک در گوارشه. علاوه بر بهبود سوخت و ساز بدن، دانه‌های گیشنیز میتونه التهاب رو کاهش بده. دانه‌های گیشنیز میتونه گاز داخل معده، نفع و مشکلات معده و گوارش رو کاهش بده. علاوه بر این، توانایی روده رو در جذب مواد مغذی بهتر میکنه. بریم سراغ هشدارها و احتیاط‌ها. علی‌رغم مزایای استفاده از دانه‌های گیشنیز برای کاهش وزن، ممکنه گیشنیز برای شرایط یا بیماری‌های خاص مضر باشه. مورد اول آلرژی. برای کسانی که به رازیانه، زیره سیاه کرفس رازیانه و یا نسبت به گیاهان مشابه آلرژی دارن، این گیاه ممکنه باعث آلرژی بشه. آلرژی همراه با برخی از علائمیه که شبیه هر گونه آلرژی غذایی دیگه است. دیابت.
از اونجایی که طبیعت اون دارای توانایی کاهش سطح قند خونه، بهتر افرادی که دیابت دارن میزان قند خونشون رو دقیقاً زمانی که دانه‌های گوشتیز مصرف می‌کنن رو کنترل کنن. فشار خون پایین. برای افرادی که فشار خون پایین دارن در مصرف دانه‌های گوشتیز احتیاط کنن، چون ممکنه فشار خون رو کاهش بده. کسانی که عمل جراحی دارن، همانطور که قبلا گفته شد دانه‌های گوشتیز ممکنه میزان قند خون رو پایین بیاره. بنابراین نگرانی وجود داره که دانه‌های گوشتیز ممکنه در طول عمل جراحی با کنترل قند خون تداخل ایجاد کنه. علاوه بر این که گوشتیز میتونه واکنش‌های آلرژیک ایجاد کنه، همچنین میتونه حساسیت خورشید رو افزایش بده. این به این معنیه که پوست شما حساسیت بیشتری نسبت به نور خورشید خواهد داشت و ممکنه شما رو در معرض خطر تحریک پوست، التهاب، پوست تیره و آفتاب سوختگی قرار بده. بعضی از اختلالات احتمالی ناشی از مصرف دانه‌های گوشتیز شامل اسهال شدید، درد معده، افسردگی، بی‌نظمی قاعدگی و کم آبی بدن زنانه. بریم سراغ نحوه استفاده از تخم گوشتیز برای کاهش وزن. تمام چیزی که لازمه مقداری تخم گوشتیز و آب جوشه. به این صورت که تخم گوشتیز رو در آب جوش قرار بدید و بگذارید برای چند دقیقه یا بیشتر بجوشه. آب رو از روی شعله بردارید و اجازه بدید تا خنک بشه. آب رو با تخم گوشتیزهای موجود در اون به مدت یک شب نگه دارید و صبح اون رو صاف کنید. این آب رو با خودتون به سر کار، بیرون یا هر جایی که میرید ببرید و در طول روز از اون میل کنید. این دانه ها از راه سالم و طبیعی به کاهش وزن کمک میکنن. این روش بی خطر و مؤثر هم هست. میتونید تخم گوشتیز رو خریداری کنید یا حتی در باغچه‌تون بکارید و پرورش بدید. اگه تخم گوشتیز رو میخرید، سعی کنید تنها انواع ارگانیک و تازه رو انتخاب کنید. اگه اونها رو خودتون میکارید، وقتی سبز هستن اونها رو برداشت کنید. در حالت ایدئال، سرهای دانه باید کمی ساقه رو داشته باشه. این دانه ها رو همراه با ساقه در یک کیسه کاغذی برای چند روز نگهداری کنید تا وقتی قهوه‌ای و کاملا خشک شدن. وقتی اونها خشک شدن، برای جلوگیری از رسیدن به رطوبت به اونها در یک ظرف شیشه‌ای دردار نگهداری کنید. پس از استفاده از اونها متوجه خواهید شد که این دانه ها چقدر مفید هستند. یکی دو تا از فواید مهم گوشتیز رو هم خدمتتون عرض کنیم. گوشتیز برای درمان تب و سرماخوردگی هم بسیار مفیده. تخم گوشتیز ادرار آوره و بدن رو پاکسازی میکنه. میتونید برای نرم کردن سینه از جوشانده تخم گوشتیز استفاده کنید. برای برطرف کردن تب و سرماخوردگی مفیده. برای این منظور یک سوپ رقیق از آب مرغ و گوشتیز تازه تهیه کنید تا به سرعت شاهد اثر شگفت انگیز اون باشید. مورد بعدی، درمان سردرد. استفاده از گوشتیز به درمانهای دردهای روماتیسمی و مفصلی کمک میکنه. همچنین استفاده از این شربت موجب تقویت حافظه و پیشگیری از بروز آلزایمر، تصفیه خون، رفع بسیاری از سردردها، بهبود کیفیت خواب و حتی کنترل قند، فشار خون و چربی خون میشه. امیدوارم از اطلاعاتی که در اختیارتون گذاشتیم لذت برده باشید. تا ویدیوی بعدی، بدرود.